سلام بچه‌ها، دارید ماستریمو نگاه میکنید. منم مازیارم. امروز دوباره اومدم پیشتون باز طبق معمول یه سری از تجهیزات خیلی خفن گیمینگو میخوام بهتون معرفی کنم. مهمترین بخش پی سی گیمرها که مادربرد هست. یه مادربرد گیمینگ خیلی خفن از سری راگ ایسوزو میخوام بهتون معرفی کنم، ماکسیموس 12 هیرو. میخوام یه سری توضیحات تکمیلی راجبش بهتون بدم و یه سری امکاناتی که شما میتونید ازش توی گیمینگ بیشتر استفاده کنید به چه دردتون میخوره و آیا با نسبت هزینه‌ای که دارید برای این مادربرد میکنید به صرفه است واسهتون خریدش یا نه. بریم ما هم داشته باشیم. خب بچه‌ها، بریم ببینیم تو جعبه این غول گیمینگ، این مادربرد خفن گیمینگ چی هست. یه مادربردی که سوکتاش بر پایه LG 1200 تهیه شده و برای پردازنده های نسل 10 بهینه شده و فقط پردازنده های نسل 10 رو ساپورت میکنه. بریم ببینیم توش چه خبره. یه سری توضیحات هم موقعی که داریم آنباکسش میکنیم بهتون میدم. خب دوباره طبق معمول همین نوشته زیبای Republic of Gamers و Welcome to the Republic، یعنی به جمهوری گیمرها خوش اومدین. یه سری توضیحات بهتون بدم. این مادربرد فولی RGBه، یعنی همونطور که شما میدونین تقریبا هم برای تمامی وسیله ها، تمامی تجهیزاتی که RGB دارن قابل استفاده هست و برای سیستم های خنک کننده مایع یا همون واتر کولینگ سیستم هم بهینه سازی شده. بذارید با هم درش بیاریم تا ببینیم اینجا چه خبره. همونطور که میبینید یه بخش پشتی مادربرد یه سری ورودی خروجی پروپیمون داره که حالا USB 3، USB 3 و 2 و حالا 2 تا درگاه اترنت. حتی بچه‌ها خیلی جالب بدونید خود مادربرد خروجی HDMI داره و حالا به نوع خودش جالبه. یه سری توضیحات یادم باشه بهتون بدم. و حالا درگاه بایوسش هست، حالا ورودی های یا خروجی های آدیو هستش در واقع که اینجا میبینید. توی بخش داخلیش حالا خود لوگوی ماکسیموس 12 رو میبینید اینجا زده و این چشم معروف راک که اینا همه RGB هستن. 4 تا اسلات رم داره، در مجموع 128 گیگ رم ساپورت میکنه تو هر 4 تا اسلاتش. اینم حالا جایی که CPU رو توش قرار میدین. بهتون گفتم CPU های نسل 10 رو فقط پشتیبانی میکنه این مادربرد، برای این CPU ها بهینه شده. و حالا جایی که زیر این درپوش ها، اگه حالا بعداً تو موقع اسمبل میبینید زیر این درپوش ها 2 تا در حقیقت اسلات هست واسه یه حافظه SSD و حالا جایی که گرافیک کارت قرار میگیره و سیستم خنک کننده معروف ROG رو دارید میبینید. یه سیستم خنک کننده بسیار قوی داره که خیلی حالا تو این چند ساله در رابطه باش بحث کردن. یه جنس حالا آهنی فولادی داره در اصل و حالا این دکمه استارتی که هست، دکمه حالا ریست بایوسی که داره و یه نشانگر تمپریچر داره برای خود دمایی که CPU درش داره کار میکنه در اصل. حالا از اینا که بگذریم بریم ببینیم. حالا راستی یه چیزی هم یادم بهتون بگم، تا 2 تا گرافیک هم میتونید با هم اسلای کنید توی این مادربرد. 2 تا گرافیک هم اسلای میکنه. اینو اگه بشه اینجا ثابت وایسه که خوب. دیگه ببینیم زیرش چی هست. دوباره همون تانکی فور پارشینگ، یعنی این تشکری که کردم برای اینکه باز ما راگ رو انتخاب کردیم. این یه حس خیلی خوبی میده. اتفاقا الان داشتم با علی صحبت می‌کردم، دوستم یه حس خیلی خوبی میده به آدم. یعنی این حسی که
حس مشتری مداری رو داره بهتون القا میکنه. میگه خیلی ممنون که انتخاب کردین. حالا یه سری توضیحاتی داره میده. خود نرم افزار مادربرد رو میبینید یه دونه، اگه اشتباه نکنم یه حالت مثلا استیکر هم توش گذاشتن که میشه مثلا هر جایی بخواید اینو بچسبونید. دوباره باز یه چیزی جریان همون کیبورد شده مثل کارت تبریک. البته نوشته ASUS warranty information from selected. اینو اگه حالا جای خیلی معتبر بگیرین واسه تون توش وارانتیشو پر میکنن، همون پس از فروشش حالا هر اتفاقی بیفته بگردن میگیرن. باز یه حالت استیکرایی هست که شما میتونید جدا کنید، جایی که دوست دارید بچسبونید. خیلی طرحهای قشنگی هم داره. حالا کسایی که تو فکر دیزاین اتاقای گیم هستن قطعا اینو بعضی جاها استفاده میکنن. باز یه لایه میریم پایینتر، اینجا یه دونه جا کلیدی طرح راگ خیلی زیباه، یعنی این اکسسوریز خیلی باحالیه. این گیرنده وای فایش هست، یا وای فای 6 هست. این گیرنده داره که حالا یه مزیتی که به نسبت بقیه مودم داره اینه که برای سرعت‌های بالا، برای دریافت پهنای باند خیلی زیاد توی وای فای استفاده میشه این مودم. و یه حالت فکر کنم نمیدونم چیه، مثل چسب دو طرفه میمونه و یه سری کابل هایی که حالا برای خود سیمکش های مادربرد انجام میشه. البته خیلی ها این کابل ها رو اون چیزی که میخوان انتخاب میکنن، قطعا همین چیزی که تو جعبه هست نمیذارن، ولی خب استفاده از اینا خیلی بهتره برای اسمبل سیستم. شما میتونید حد اکثر کارایی رو از مادربردتون بگیرین. ببینید دیگه چی داره. یه سری چیزای کوچیک هم اینجا داره. یه مینی فن داره بچه‌ها. این تقریبا حالا شاید نه، ولی یه حالت خنک کنندگی داره برای احتمالاً خود مادربرد، ولی یه چیز خیلی بامزه و کوچیکیه. شاید خیلی همه ازش استفاده نکنن، ولی یه چیز خیلی بامزه ایه اگه ببینید توی تصویر. و حالا همین سوکت هایی که قرار استفاده بشه، یه سری پیچ های اضافه گذاشتن توش که لازمتون بشه و چیزهایی که برای اسمبل سیستم نیاز هست. این بود آنباکسینگ اون بچه‌ها. حالا این فکر نکنم اینجا باشه. یه چند تا مورد دیگه هست شاید بخوام بهش اضافه بکنم. اینکه این مادربرد در زمینه اوورکلاک کردن سیستم شاید خیلی به دردتون بخوره، چون تقریبا حالا توی تمامی تبلیغاتی که اومده برای این مادربرد نوشته اوورکلاک رو به این مادربرد بسپارید. یعنی در زمینه اوورکلاکینگ سی پی یو گرافیک حرف اول رو میزنه تقریبا توی مادربردهای راگ، و اینکه این کار رو به صورت تخصصی انجام میده واسه ماهایی که گیمر هستیم. شاید بخوایم از حد اکثر توان سی پی یومون بهره ببریم. حالا خودتون میدونید خیلی از مادربردها ناتوانن توی انجام همچین کاری، یعنی که بخوایم گرافیکمون رو اوورکلاک کنیم که حالا به اون نهایت پردازش گرافیکی برسیم. همه اینها پیش زمینش اینه که شما باید یه مادربرد خیلی قوی داشته باشید توی سیستمتون، که به نظر من برای یه گیمر ماکسیموس هیرو 12 یه انتخاب فوق‌العاده است، با توجه حالا به موضوعی که بهتون گفتم، اسلات‌های رم و حالا ظرفیت‌هایی که این مادربرد داره. شما میتونید به بهترین شکل توی زمینه گیمینگ ازش استفاده کنید و این مادربرد هم تقریبا یه قیمت $400 داره، جزء مادربردهای پرمیوم حساب میشه. دوباره همونطور که بهتون گفتم شاید خریدنش برای همه به صرفه نباشه، ولی امیدوارم مثل همیشه امیدوارم همتون بهترین لوازم، بهترین تجهیزات گیمینگ رو داشته باشین، باش بتونید کلی عشق و حال کنید، بازی خوب اجرا کنید.
حالا زمانی که سیستمم اسمبل شد، من یه سری آمار و ارقامم در رابطه با این مادربرد و تأثیرایی که توی گیمینگ داره رو حتما روی پیجم منتشر میکنم. مثل همیشه خیلی خوشحال شدم با هم بودین. اگه از کارهای من، از حالا آنباکسینگ های من، از استریم هایی که میذارم توی پیج خوشتون میاد، حتما کانال یوتیوب من رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و اون زنگوله کوچیکرم بزنید که اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم اولین نفر ببینید. و امیدوارم مثل همیشه حال همتون خوب باشه. مراقب خودتون باشید. خداحافظ.